تنگه هرمز. اسمش هم تن خیلی‌ها رو میلرزونه. چرا؟ چون شاهرگ حیاتی اقتصاد ایرانه. تصورش کن. اگه خدایی نکرده فقط یک روز این تنگه بسته میشد، حتی یه قطره نفت هم نمیتونستیم صادر کنیم. یعنی فلجی کامل برای ایران. دشمن هم دقیقاً دست گذاشته بود روی همین نقطه ضعف. فکر میکردن گلوگاه ما رو گرفتن و دیگه راه فراری نیست. 90% نفت ما اسیر این آبراه باریک بود و همه فکر میکردن کارمون تمومه. اما درست وقتی که دنیا داشت خط و نشون میکشید، ایران تو سکوت کامل خبری دست به یه کار عجیب زد. یه نقشه جسورانه روی میز اومد که خیلیا بهش میخندیدن و میگفتن غیر ممکنه. ایران تصمیم گرفت یه در خروجی اضطراری برای کل کشور بسازه تا دیگه منت تنگه هرمز رو نکشه. قرار شد نفت رو پشت تنگه برداریم و از راه خشکی برسونیم به دریای آزاد. اما حرف زدنش آسونه. وقتی مهندسا اومدن پای کار، تازه فهمیدن با چه کابوس وحشتناکی طرف هستن. چون برای اجرای این نقشه باید مسیری رو باز می‌کردن که طبیعت قسم خورده بود هیچ کس نمیتونه ازش رد بشه. جایی که کوههای سنگی و جهنم کویر منتظرشون بود. 1000 کیلومتر خط لوله. عددش هم ترسناکه. دقیقاً مثل اینه که بخوای از تهران تا مشهد رو یک کانال عمیق حفر کنی. اما نه توی دشت صاف و آسفالت. مسیر این پروژه از دل سخت‌ترین صخره‌های کوههای زاگرس و تپه‌های شنی روان رد می‌شد. جایی که حتی راه رفتن هم توش سخته، چه برسه به کار عمرانی. حجم خاکبرداری این پروژه انقدر عجیب و غریب و عظیم بود که مهندسا میگفتن با خاکش میشه چند تا هرم بزرگ درست مثل هرم مصر رو ساخت. فکرشو بکنید، لوله‌های 42 اینچی غول‌پیکر باید دونه دونه جوش می‌خوردن و از این جهنم سنگی و ماسه‌ای رد می‌شدن. هر تکه از این مسیر یه جنگ تمام عیار با طبیعت بود. ما حریف کوه و بیابون شدیم و مسیر رو باز کردیم. اما یه دشمن خطرناکتر هم کمین کرده بود که کسی فکرشو نمی‌کرد. اونم خود نفت. بله، اون مایه‌ای که قرار بود توی لوله‌ها جاری بشه، خودش بزرگترین قاتل این لوله‌ها بود. نفت منطقه گوره یه نفت معمولی نیست. بهش میگن نفت ترش. این نفت انقدر اسیدی و وحشیه که اگه تو لوله‌های معمولی بریزیش، مثل اسید لوله رو میخوره و پودرش میکنه. واسه همین ما نیاز به ورقه‌های فولادی خیلی خاص داشتیم. اونم رفتیم سراغ خارجی‌ها. اما اونها طبق معمول درها رو بستن و با پوزخند گفتن این تکنولوژی انحصاریه و به شما نمیدیم تا پروژه‌تون بخوابه. اما کور خونده بودن. غول‌های فولادسازی ایران تو اهواز و اصفهان غیرتی شدن و کاری کردن کارستون. اونها شبانه روزی وقت گذاشتن و برای اولین بار تو تاریخ ایران شمش فولادی مخصوص محیط ترش رو همینجا تولید کردن. این یعنی یه سیلی محکم به تحریم‌ها و یه شاهکار مهندسی که خارجی‌ها رو انگشت به دهن گذاشت. حالا میشه گفت که ما هزاران کیلومتر لوله ضد اسید داشتیم. اما یه مشکل فیزیکی بزرگ هنوز باقی مونده. نفت آب نیست که راحت جاری بشه. اونم تو سربالایی کوه‌ها. به نظرتون چطور میتونستیم میلیون‌ها بشکه نفت سنگین رو هول بدیم و از کوه‌ها رد کنیم؟ واسه هول دادن این حجم از نفت زور و بازو جواب نمیده. نیاز به قلب‌های تپنده داشتیم. مهندسای ما 5 تا ایستگاه پمپاژ غول‌پیکر رو توی فواصل دقیق این مسیر گذاشتن. ما داریم در مورد پمپ‌هایی حرف میزنیم که هر کدومشون یه هیولای 2.5 مگاواتی هن و اندازه یه اتاق بزرگ جا میگیرن. به نظرتون کارشون چیه؟ اینه که نفت سنگین و تنبل رو با فشار وحشتناک کیلومترها توی سربالایی‌ها هول بدن تا جریان قطع نشه. قبلا واسه یه دونه از این پمپ‌ها باید التماس خارجی‌ها رو می‌کردیم. اما توی این پروژه تک تک غول‌های آهنی برای اولین بار ساخت ایران بودن و مهر استاندارد خودمون روش خورده. حالا ما بهترین لوله‌ها و قوی‌ترین پمپ‌ها رو داشتیم که وسط بیابون‌های ما دپو شده بودن. اما سوال اصلی این بود: توی اون گرمای کشنده 50 درجه‌ای که مغز آدم سود می‌کشه، کی حاضر بود بره و این همه آهن پاره رو سر هم کنه؟ اینجا دیگه بحث تکنولوژی نیست، بحث غیرته. یه ارتش واقعی شکل گرفت، اما نه با تفنگ، بلکه با بیل و کلنگ و دستگاه‌های جوش. بیش از 20,000 نفر نیروی ایرانی و 250 شرکت پیمانکار، از مهندس طراح گرفته تا کارگر ساده، زدن به دل بیابون.
تصورش هم سخته. کار کردن توی گرمای خرماپز جنوب که نفس رو بند میاره، یا توی سرمای استخوانسوز کوهستان‌های ایران. ولی این بچه‌ها کم نیاوردن. شبانه روزی عرق ریختن تا چرخ این پروژه بچرخه. تو اون روزای سخت اقتصادی این پروژه شد سفره نون برای هزاران خانواده و امید رو زنده نگه داشت. این ارتش 20,000 نفری فقط کار نکرد، داشت می‌جنگید. اونا با چنان سرعتی پیش می‌رفتن که انگار زمان براشون متوقف شده بود. قراره رکوردی رو بشنوید که حتی خود طراحای پروژه هم اولش باورشون نمی‌شد. تو دنیای مهندسی ساختن همچین اژدهایی با این ابعاد طبق استانداردهای جهانی بین 5 تا 6 سال زمان میبره. اما ایران تمام معادلات رو به هم ریخت و یه رکورد عجیب ثبت کرد. کمتر از 2 سال. بله، درست شنیدی. این پروژه اواخر سال 98 استارت خورد و سال 1400 نفت به جاس رسید. اونم تو چه شرایطی؟ دقیقاً زمانی که هم تحریم‌ها به اوج رسیده بود و هم ویروس کرونا داشت همه جا رو تعطیل می‌کرد. ولی کارگاه‌ها حتی 1 ساعت هم تعطیل نشدن. میشه گفت که این سرعت اجرا تو تاریخ 100 ساله نفت ایران بی سابقه بود و خیلی از ناظرهای خارجی رو شوکه کرد. انگار یه معجزه رخ داده بود. ولی خب پروژه با سرعت نور تموم شد و لوله‌ها پر از نفت شدن. اما سوال میلیون دلاری اینجاست. این همه عجله و این همه تجهیزات خاص چقدر واسه کشور آب خورد؟ آیا واقعا ارزشش رو داشت یا یه ضرر هنگفت بود؟ میشه گفت که پای یه چک سنگین 2 میلیارد دلاری وسط بود. یعنی چیزی حدود 50,000 میلیارد تومان به پول اون موقع. عدد کمی نیست، مگه نه؟ اما صبر کنید. این پول دور ریخته نشد. با این خط لوله کشتی‌های نفتکش دیگه لازم نیست برن اونور تنگه. این یعنی 10 روز صرفه‌جویی تو زمان سفر و حذف کلی هزینه بیمه جنگی برای کشتی‌ها. به نظرتون فقط همینا بودن؟ نه. مهمتر از همه تضمین صادرات روزانه 1 میلیون بشکه نفت بود. این یعنی شاهرگ درآمدی کشور حتی اگه آسمون به زمین هم بیاد باز هم کار میکنه. در واقع این پروژه پول خودش رو خیلی سریعتر از موقع برگردوند و خیال بودجه کشور رو برای همیشه راحت کرد. خب این لوله 10 روزه به مقصد رسید و نفت رو رسوند به ساحل دریای عمان. اما یه مشکل خنده‌دار. اونجا اصلا اسکله وجود نداشت که کشتی‌ها بیان و پهلو بگیرن. پس به نظرتون این همه نفت رو چجوری می‌خواستن بار کشتی‌های غول‌پیکر کنن؟ ساختن اسکله‌های سنگی معمولی سالها طول می‌کشید. ولی ما از اون ور وقت نداشتیم. پس مهندسای ما یه میانبر شاهکار زدن. اونم تکنولوژی گوی‌های شناور یا همون SPM. داستان اینجوریه که لوله‌های نفت چند کیلومتر میرن کف دریا و وصل میشن به این گوی‌های شناور روی سطح آب. کشتی‌های نفتکش میان وسط دریا. خیلی شیک به این گوی‌ها وصل میشن و نفت رو مثل جارو برقی میمکن. اونم بدون نیاز به هیچ اسکله‌ای. تازه یه برتری بزرگ دیگه هم داره. تو خلیج فارس، در جاهایی که آب کم عمقه و هر کشتی نمیتونه بیاد، اینجا توی دریای عمان آب انقدر عمیقه که سوپر تانکرهای غول‌پیکر هم خیلی راحت میان و بارگیری میکنن. این یعنی ما حالا میتونیم با بزرگترین کشتی‌های دنیا هم معامله کنیم که قبلا خیلی سخت بود. خب نفت صادر شد و پولش هم نقد شد. اما اشتباه نکنید. این پروژه فقط یه لوله سیاه و چرب نیست. این خط لوله قرار سرنوشت یه منطقه فراموش شده و مردمش رو برای همیشه عوض کنه. تا قبل از این کار، جاسک و سواحل مکران یه منطقه محروم و دورافتاده بودن که خیلی‌ها اسمش رو هم نشنیده بودن. اما این لوله فقط نفت نیاورد، با خودش زندگی آورد. الان کنار این خط لوله داره بزرگترین شهرک‌های پتروشیمی و پالایشگاه‌ها ساخته میشن. این یعنی هزاران شغل ثابت برای مردم بومی که شاید قبلاً برای نون شبشون هم مشکل داشتن. از جمله در اونجا جاده کشی شد، برق اومد و اون زمین‌های خالی دارن تبدیل میشن به یه قطب جدید انرژی در خاورمیانه. در واقع سواحل مکران که سالها خواب بود، حالا بیدار شده و تبدیل شده به دروازه طلایی تجارت ما. دیگه همه چیز برای یه تغییر بزرگ آماده بود. اما صبر کنید. همه این ساخت و سازها، میلیاردها دلار هزینه و عرق ریختن‌ها یه هدف نهایی و خیلی استراتژیک‌تر داشتن. اونم لحظه‌ای که ایران آخرین کارتش رو روی میز گذاشت و کل معادله بازی رو برای همیشه عوض کرد. این پروژه فقط یه خط لوله نبود.
یک کیشومات تمیز تو زمین سیاست بود. با افتتاح گوره جاسک، ایران عملاً وابستگی حیاتی خودش به تنگه هرمز رو صفر کرد. الان ما تنها کشور کل خلیج فارسیم که 2 تا دروازه خروجی داره. یعنی حتی اگه تنگه بسته بشه، شیر نفت ما باز میمونه. این یعنی دشمن بزرگترین اهرم فشارش رو از دست داد و ما بیمه ابدی شدیم. شاید باورتون نشه که انجام این کار غیر ممکن تو این زمان کم واقعی باشه. واسه همین تمام منابع رسمی، لینک ها و اسناد این پروژه رو تو توضیحات همین ویدیو گذاشتیم. حتما چک کنید تا ببینید که کلمه به کلمه این ویدیو عین واقعیت و هیچ تخیلی در کار نیست. اگه از دیدن این قدرت‌نمایی مهندسی ایران لذت بردید و حسابی کیف کردید، همین الان دکمه سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید و یه لایک محکم هم بکوبید پای این ویدیو تا یوتیوب این افتخار رو به همه نشون بده. تو کامنت ها برامون بنویسید به نظرتون پروژه غول‌پیکر بعدی ایران باید کجا باشه. تا ویدیو بعدی و یک کشف بزرگ دیگه مراقب خودتون باشید و تا اون موقع بدرود.